گل نکرد نخجیر 2 فنره نه ماشتالای نیم ماشینشیه بعد چوک ثابت علامت تربتیان بخواد با اون بیاد نشد خب همونجا میتونید فنرش عوض کنی و به خودتونی برگردن تربتیان بکنم یعنی نمیخوام با خودم هم دیگه بیاد نمیخوام با هم دیگه بیاد آره ایوال فقط گل میکنم زامنش از این بالا فقط احتمال زیاد ساعت فقط فوق العاده سنگین